بابام که هر سری یه برنج جدید میگرفت، مامانم پیموناشو از دفعه قبل کمتر میگرفت و میگفت طریقه پخت هر برنج با بقیه برنجا فرق میکنه. هر کدومشون یه مدل خاصی پخته میشه. واسه همین برای بار اول مقدار کمی از اونو میپخت تا به قولی هم پیمونش دستش بیاد، هم اگه هم خراب میشد اسراف نشده باشه. ما آدما هم دقیقا همینیم. تا قبل از اینکه بخوایم به کسی اعتماد کنیم و بهش محبت کنیم، اول اونو قرار باشه خوب بشناسیم. قرار نباشه از تنهاییمون به هر کس و ناکسی پناه ببریم. نه هر آدمی لایق همنشینی است و نه میشه با همه یه جور تا کرد. بعضیا جنسشون از همون اول خرابه و با هیچ اصل و منطقی اندازه باورای شما قد نمیکشن.